درود بر همیهنان ارجمند، شاهین نژاد هستم. خوشحالم که در زمانی دیگر تونستم که خدمت شما باشم. تو برنامه با من دوست ارجمند شهرام آریان هم همراهی میکنه. ما پس از یه سری زنجیره برنامه هایی که درباره دلایل کامیابی سپاه اسلام در ایران و صوت نظامی ایران ساسانی داشتیم، وارد یک زنجیره از برنامه های تازه شدیم که بررسی کنیم ببینیم که پس از چیرگی نظامی اسلام بر ایران بر ما چه گذشت. این سلسله برنامه ها بسیار اهمیت داره از این نظر که امروز هم ما به گونه ای گرفتار همون مسائلی هستیم که بین 1400 تا 1000 سال پیش، یعنی ظرف یه چیز حدود 400 بر ما گذشته و تقریبا شکل و فرم امروزی و کنونی ما رو بهمون داده. و برای همین است که میگوییم ما نیاز به یک رستاخیز ایرانی داریم برای اینکه بتوانیم این لایه های ضخیم رو پس بزنیم و بتوانیم در یک افقی نو با بهره گیری از اندیشه های ایرانی پیش از اسلام دوباره ایرانی زاده بشیم و از این بنبست تاریخی که گرفتارشیم بیرون بیاییم. بررسی آنچه که بر ایران گذشته در دوره اسلامی در جاهایی که انجام شده معمولاً به روش بررسی سیاسی بوده، یعنی تقسیم بندی بوده که خب در آغاز که خلفای راشدین بودن مراحل اشغال ایران انجام میشه، در دوره های آغازین بنی امیه اشغال ادامه پیدا میکنه و همه فلات ایران به اضافه آسیای میانه، بخش بزرگی از آسیای میانه به چنگ مسلمانان میفته و بعد در ایران آنچه که میگذره قیام های نظامی هست که تا اواسط دوره بنی عباس به درازا میکشه، ولی در اوایل دوره بنی عباس به اوجش میرسه. به طور مشخص اون چیزی که ما در کتاب‌های تاریخ میبینیم قیام ابو مسلمه، قیام بابک خرمدینه، قیام استاد سیس المغنع بهافریده و حرکت مازیاره و از این دست مسائل. و بعدم به مرور دولت‌های ایرانی تشکیل میشن، دولت‌های ایرانی که برخیشون مانند مرداویج اصولا اسلام رو نمیپذیرفتن و برخی مثل دیلمیان یا سامانیان یک به اصطلاح پیوند ظاهری با مرکز خلافت اسلامی داشتن، ولی رنگ و بوی ایرانی هم بسیار از خودشون نشون دادن، همچنان که صفاریان یعقوب لیث هم همین حالت رو داشته. این قیام های نظامی هم هیچ کدوم قیام مشخص یا یک خیزش مشخص زرتشتی یا مزدکی یا بودایی نبوده، بلکه حالا شاید دلالی هم داشته باشه در این سلسله برنامه بهش بپردازیم، این قیام ها یا خیزش ها ترکیبی بودن. مثلا در مورد سرخجامگان، خرمدینان، درسته که بازمانده ای از یکی از شاخه های مزدکی بودن، ولی نمیشود بهشون مزدکی کامل گفت. همچنان که خیزش بهافرید و در نشابور و در خراسان به طور کلی نمیشود یک رستاخیز یا خیزش زرتشتی دانست، برای اینکه میدونیم که یه آمیختگی های یا التقاط های با بقیه آیین ها پیدا کرده بوده که حالا از فعلا از حوصله برنامه بیرونه، ولی حتما بهش خواهیم پرداخت. و بعدم که خب حمله مغول و فروپاشی بنی عباس و بعدم بقیه داستان تاریخ ایران، اینجا میکوشیم که وارد این فاز نشیم، یعنی این روی کرد و پی نگیریم، بلکه میکوشیم که تأثیر آمدن اسلام بر ایران رو در شؤونات و جایگاه‌های گوناگون اجتماعی بیان کنیم، بر روی طرز فکر، بر روی ذهنیت ایرانیان بیان کنیم و اینگونه در حقیقت میکوشیم که توضیح بدیم که چگونه اسلام ماندگار شد، چون این خودش خیلی مهمه. مسئله آمدن یه چیز، مسئله ماندگار شدن چیز دیگری است. به هر حال آن تأثیرات و ویرانگری که این آیین وارداتی بر مردم
ایران در طول چندین نسل داشته رو میریم که در حقیقت با یه مروری بر آنچه که در بخش گذشته گفته شد بیاغازیم و بعد وارد جستاری میشیم که برمیگرده به تأثیر اسلام در ایران، به ویژه بر روی اندیشه و فرهنگ و منش و رفتار ما ایرانیان که امروز روز هنوز گواه بسیاری از اونا هستیم. شهرام گرامی، درود بر تو. هان درود جان، درود بر بینندگان. من و شهرام هم در ضمن پیشا پیش فکر کنم فردا یا پس فردا در حقیقت درست جشن مهرگان رو به هممیهنان شاد باش میگیم. مهرگانی که یک روزگاری اگه مهمتر از نوروز نبوده بیمایه تر از نوروز هم نبوده، امروزه به مرور داریم حس میکنیم داره زنده میشه، اینجا اونجا مراسم برقرار میشه، برگزار میشه. امیدواریم که با روی کار آمدن یک شهریاری ایرانی، یک دولت ایران شهری در کشورمون، جشنهای زیبای ایرانی به طور خیلی باشکوهی دوباره زنده بشه، از جمله مهرگان که یکی از استوارترین و درخشانترینش. به هر حال مهرگان بر همه ایرانیان و ایرانی تباران شاد باد. شهرام جان، بریم داخل این گفتگویی که فکر میکنم دست کم میکوشیم هر سه هفته یه بار اینو پی بگیریم، اگرم گاهی شد دو هفته یه بار، به خاطر اینکه همیانان اگه فاصله زیاد بیفته گاهی وقتا رشته کنه دستشون در میره. از این نظر شهرام مهر میکنه و یه چند دقیقه کوتاه مروری میکنه برای آنچه که تا الان نیاز هست شما بدونید تا ذهنتون آماده دیدن و شنیدن بقیه جستار بشه. راستش ما در مورد این مطلب که چگونه اسلام در ایران، ما پیشترها دو سه سال پیش چندین برنامه داشتیم، چون مسائلی که توی فضای جامعه شناسی و تاریخ شناسی ایران هیچ وقت مطرح نشده، ما تو اون نشستای جنبش رنسانس ایرانی اینها رو حالت پرلیمینری یعنی حالت پیش آغازین مطرح کرده بودیم، پژواک بیننده ها رو ببینیم نظراتشون رو که جستار بیشتر کافته بشه، پربارتر بشه و بر بنیاد اونها اون موقع هم لایه به لایه اینو فراتر ببره. برای آمدن و ماندن اسلام در ایران که خب تمام سرنوشت تاریخ ایران رو زیر و رو کرد و از اون ایران در حقیقت ابرقدرت کلاسیک که کشور جهان سومی برساخت، اون استیج ها یا مرحله ها گامه های گوناگونش با دریافته می شد. یکی اون مسئله شکست رزمی بود که بدون اون هیچ اتفاقی نمی افتاد، یعنی اون می بایست که انجام بشه که ایران این ترادیسی یا این ترانسفورماسیون رو انجام بده به وسیله اسلام. توی گامه دوم موقع پرسش پیش میاد که این چیزی که اومده بود که حالا همون دینامیک شگرفی که داشت که تونستن ارتش ساسانی رو بشکونه، چه دینامیکی دیگری داشت که میتونست مقاومت‌های درونی رو بشکونه و لایه‌های جامعه رو در نورده و از همه مهمتر به ثانی در نورده که اونا رو دوچار مغزشویی بکنه و پس از فرایند مغزشویی یک ساختار، یک جامعه، یک فرهنگ اصلا دیگر بیاد بیرون که همون ایرانی در حقیقت جهان سومیتش بشه. این چه انرژی در این بوده، چه توانی در این بوده، چه ویژگی در این بوده که این کارو میتونسته بکنه. این بررسی نیاز به الگوسازی ها، ابزارسازی های جامعه شناختی، روان شناختی ژرف داره. ما چندین بار کوششای آغازینی کرده بودیم و همزمان مرحله شناسی هم نیاز داره در تاریخ که زمانی گام به گام چی رخ داد. دقیقاً یک همسازی اینجا نیاز هست میون دریافت اون روندهای ابسترکت و سیستماتیک و اونجوری که چگونه تبلور یا نمود یافتن در انجام تاریخیشون گامه به گامه. و ما باید اون موقع این همسازی یا همپیوندی یا همکار کردی رو اون موقع نشون بدیم. من امروز با یه پیش برآوردی آغاز میکنم که ذهنها رو آماده کنم برای اون فرایافت ها و برای اون پیش مرحله بندی ها که در
برنامه های آینده هنگامی که اون مرحله ها اون گامه ها رو دونه دونه میشکافیم و میایم جلو، هی بازیافت بدیم، رفرانس بدیم به اینکه اون کانسپت این بود که گفته بودیم، این کانسپت اینه که گفته بودیم، و از این بازیافت دادن، این رفرانس به اون چیزی که از پیش یه بار طرح شده، پیش انداخته شده، ذهن اینا رو بتونه درک کنه. فراموش نکنید که این مطلب مطلب سنگینیه. اگر که آسان بود پیش از ما تاریخ شناسای ایران این کار انجام داده بودن. درست. ما چند بار گفتیم که تفلی ها حتی سر نخ رو هم پیدا نکرده بودن، درست، چه برسه به یک کافتن بسنده. بنابراین داستان یک داستان بسیار پیچیده و اینجا یه مقدار یک ناسازگاری هم در کار هست، چون بیشتر بیننده ها که کارشناس تاریخ و روانشناسی و اینها نیستن، نظر رو علاقه نگاه میکنن، میخوان ببینن در کشورشون چی شده. ولی یه مشکلی اینجا هست که اون چی که در کشور ایران رخ داده با شکست از اسلام بسیار پیچیده تر بوده تا رویدادهایی که مثلا در تاریخ اروپا رخ داده تو این 1300-400 سال پیش به این ور. حالا البته اونام مال اونام امپراتوری روم هم وقتی وصلی مسیحیت از بین رفت و چرخ گوش شد، اونم پیچیده بوده. ولی اون دیگه اروپایی‌ها سپردن به امان خدا، کارش ندارن، فقط بعدن توصیف میکنن چیزایی که رخ داد بعدش. چون اروپا آخر سر عاقبت به خیر شد، چون اروپا آخر سر عاقبت به خیر شد از 500 سال پیش به این ور با رنسانس و لوتر، دیگه کارش ندارن. درست. اون مسیحیت چجوری اون رومو در نوردید و جوید و اینها. ولی مال ایران چون عاقبت به خیر نشد، ما امروز باید اینا رو بکاویم و مردمی که اصلا این کاره نیستن، تاریخان نه جامعه شناسن، این سیستم بررسی کننده هستن، این مجبورن این رو بفهمن. یعنی جامعه قشر میانه ایران امروز موظفه که یکی از باسوادترین و فهیمترین قشر میانه های جهان باشه. چون مشکلاتی رو باید حل کنه که از مشکلات اروپایی ها خیلی دشوارتره. البته خب یه برای این همه رنج و کوشش و دست و پنجه نرم کردن و اینها هم یک نویدی میشه داد که اگه بتونه این کار رو انجام بده، پس از اون همه نبردهای سخت اینجوری هن. چنان گردن کلفت و پر از درک از مسائل اجتماعی و جهانی میاد بیرون که بعد اتومات کشور رو به پایگاه خیلی بالایی کاتاپولت میکنه، میفرسته. کاملا درسته شهرام جان. در کنار این یک سود دیگری که در این مسئله هست این است که اگر یک بررسی و آنالیز و بازشکافت درستی از آنچه که رخ داده بر ما گذشته در اون صده های حساس رخ بده و مکانیسم این که چگونه اسلام تونست بنشینه در این سرزمین و ماندگار بشه، اگر که این رو بتوانیم باز کنیم، طبیعتا درمان یا پادزهرش هم میشود بهش رسید. مانند بدن انسانی که شما باید پزشک تشخیص بده شما چتونه، چگونه اون میکروب از چه راهی، از راه غذا بوده، از راه خون بوده، از راه تنفس بوده وارد بدن شده، که بتونه راهی براش پیدا کنه، راهکاری برای این که شما رو درمان کنه. من فقط می‌خواستم بگم شاید این مسئله نرمالی نیست که الان قشر میانه جامعه ایران تفلی باید هر کدوم یه پا نیمچه تاریخ‌دان و جامعه شناس بشن. درست. معمولا در قشر میانه هر کس دنبال کار زندگی خودشه. من که مهندس می‌خواد مهندسی رو به بهترین شیوه انجام بده، پزشکی پزشکی رو، و الی آخر لازم نیست همه عالم در قشر میانه یک جامعه درس خونده همه تاریخ‌دان و اینها باشن کنار کارهای دیگه‌شون. ولی بلایی که در تاریخ سر ایران اومده و هنوز گشوده نشده اون فرجام اون بلا، اینا رو موظف کرده به اینکه چنین بشوند. و من فقط نوید میدم که اگه این زحمت رو بر خودشون هموار کنن، پس از اون یک روزگار بسیار شگرفی از پیشرفت و نیرومندی بر کشور، یعنی جامعه که بخش بزرگی از قشر میانش تا این اندازه فهیم باشه، بعدن مسائل رو هم حتی خیلی قوی تر از فرنگی ها که امروز رو به فروپاشی هستن خواهد در نوردید. این زحمت، این زحمت میارزه. ولی خب وضعیت عادی نیست که همه باید تاریخ دان بشن این روزگار. تاریخ این بلا سر ایران رو ورده و ایرانی ها موظفن که برای گشودنش خودشون رو ابزارمند کنن، چاره دیگری هم نیست. باید این مطالعات رو در سطح عالی قشر میانه ایران امروز انجام بده. با عزت من میرم سراغ شیر اسکرین، این تصویر رو نشون بدم.
اگر پیداش کنم. خب الان دیده میشه اون مسئله پیش بررسی؟ بله. پیش بررسی دگرسازی، اون صفحه کامله نه؟ بالاش و اینا هیچ حاشیه‌ای هم نداره. بله، دگرسازی بنیاد کارکردی یک هم بود. دقیقا. من اینجا بحثی خورده ابسترکت آغاز میشه قبل از اینکه کانکرتش کنیم تو مسائل بریم. حالا ابسترکت هم واژه داره تو فارسی، ما نمیگیم که سختش نکنیم. براهیخته میگن این دور زمانه به ابسترکت، براهیخته یعنی که از داخل جزئیات اومدیم بیرون و چکیدش یا گوهرش رو براهنجیدیم، مثل آبی که از توی چشمه میآهنجی بیرون. فلان برای کانکرت واژه نساختن، من خودم واژه ساخته بودم، ولی ما از این مسائل میگذریم. پیش بررسی، اول به مسائل براهیخته یا ابسترکت میپردازیم، سپس یه خورده کانکرت تر میشیم. توی پیش بررسی اول یه خورده بیمی پردازیم که دگرسازی بنیاد کارکردی یک همبودمان، یک جامعه و یا یک دستگاه فرهنگی از یک general condition، یک نظام وجودی، یک وضعیت کلی، یک هستمان، هستمان یعنی یک هستی یا یک موجودیت که ساختار و نظام داره، از یک هستمان به هستمانی دیگر چگونه انجام میپذیره؟ چون ما از یک هستمانی، از یک سامانگانی، از یک نظامی رفتیم به یک سامانگان دیگه، یعنی روزگار پیش از اسلام و پس از اسلام اصلا مثل یه دو تا سیاره بود. اینو چندین و چند بار گفتیم. چگونه یه همچین ترانسفورماسیونی انجام شد در لایه‌هاش؟ حالا ترانسفورماسیون که این دور زمانه میگویند ترادیسی. چگونه ما از هستمان الف رفتیم به هستمان ب؟ یک پرسش بسیار بزرگی که ما چندین و چند بار پیش انداختیم، اینجا هم دوباره پیش میاندازیم، مطرح میکنیم. این از یک هستمانی به هستمان دیگر رفتن، این هستمان خب یه ساختار درونی داره، یک انباشتی است از میبخشید از دستگاه جهان نگری بنیادیش و از پدیده های انجامی که در اون بر بنیاد اون جهان نگری میبخشید. من اینجا مشکل دارم. بر بنیاد اون جهان نگری بنیادی پدید میاد. تکرار میکنم، حواسم پرت بود. ما یک دستگاه جهان نگری بنیادی داریم در اون فضای فرهنگی و این یک با کنش واکنش هایی اون موقع در ذهن انسان ها کار میکنه و اونا رو وامی داره که به گونه ویژه رفتار کنن و اون موقع یک پدیده های انجامی رو در اون جامعه میبینیم. این هنگامی که این ترانسفورماسیون داره رخ میده، این ترادیسی داره رخ میده از یک هستمان به یک هستمان دیگری، هم دستگاه جهان نگری باید مانیپولیت بشه، دستکاری بشه، هم روی هم رفته پدیده های انجامی که دیده میشن دستکاری میشن و هم شیوه برهمکنش یا اینتراکشن میونه این دوتا هم دستکاری میشه. توی دستکاری سه بعدی در حقیقت این ترانسفورم میشه، این ترادیسی میشه. یک کسی ممکن اینجا بگه که نه آقا، خب این فقط جهان نگری دستکاری میشه و چون جهان نگری خودش بدن اون رفتارها رو برمیانگیزه دیگه، بس دیگه، از نظر یک پدیده ریاضی این سوال درسته، ولی در عمل انجام اینجوریه که خیلی اوقات اصلا برعکس، یعنی اول وقتی مثلا کشوری شکست خورد از یک حاملین یک ایدولوژی، اونا میان نخست پدیده های انجامی جامعه رو زیر فرمان میگیرن، شروع میکنن مهتران رو کشتن، افراد رو شلاق زدن، زور گفتن، فلان اینها، و بعد با اون فشار از اون پدیده های انجامی روزمره است که وارون اون موقع تازه توی جور ریکنستراکشن، بازسازی دستگاه جهان نگری رو اون موقع دستکاری میکنه. یعنی ممکن اصلا از فشار از روی پدیده های انجامی بیاد با فلش بالا به پایین و دستگاه های جهان نگری توی حالت ریکنستراکشن دستکاری بشن، توی بازسازی و معکوس دستکاری بشن. درسته. اینا یعنی کنش و اندر کنش با هم دارن. حالا ما خواهیم دید که هر ستاش همزمان زیر فشار رفت، یعنی اینکه هم دشمن اومد جامعه رو گرفت، شروع کرد مهتران رو کشتن و مردم رو شلاق زدن و به بچه‌هاشون تجاوز کردن و به زور تو سرشون قرآن کوبیدن از این حرفا، هم از طرف دیگه
جهان نگری ها رو دستکاری کرد. یعنی وقتی که افراد از روی فشار میگرویدن به اسلام که کم جزیه ندن کتک نخورن، خب اینا وقتی بچه مکتب میرفت اونجا مخشویی میشد، اونجا دیگه مستقیم جهان نگریش دستکاری میشد. هم شیوه برهمکنش یا اینتراکشن میون این پدیده های انجامی و دستگاه جهان نگری دستکاری شد، برای اینکه مثلا در یک جهان ایران شهری زرتشتی شیوهی که اصلا جهان نگری با پدیده های روزمره برهمکنش داره جور دیگری سایه جهان اسلامی، درصد فشارها و اینتراکشن ها با هم فرق میکنه. این مبحث سوم مبحث خیلی خیلی پیچیده‌ای که ما از خیرش میگذریم. ما ساده سازش میکنیم و سیمپلیفایش میکنیم به این که پدیده های انجامی جامعه از امروز به فردا به زور تغییر پیدا میکنه و این اثر معکوس داره روی جهان نگری که معمولا عمیق‌تره. یه معمولا جهان نگریه که باید پدیده ها رو برانگیزانه، ولی وقتی شما پدیده های رو به زور می انجامی اون دوباره وارون بازپس می انگیزانه خودش دستگاه جهان نگری رو. و بعد از گرویدن افراد به اسلام اون موقع دستگاه جهان نگریشون دیگه مستقیم زیر دستکاری میره، چون بچه رو ببرن مکتب اونجوری مخشویی میکنن. برای همیانانی که امکان داره با ترکیب جهان نگری آشنا نباشن، دستگاه جهان نگری ایدئولوژی است. واژه ایرانی درستی است که در حقیقت به جای ایدئولوژی نشست. شاید حتی از ایدئولوژی خورده کلی تر هم باشه. اون چیزی که آلمانیا برای Weltanschauung به کار میبرن، یعنی اینکه شما کلن به جهان پیرامونی چجوری نگاه میکنی. وقتی که منسجم تر بشه و سیستماتیک تر بشه و کنترل کننده تر بشه ایدئولوژی میشه. حالا در باره این واژه سازی ها میتونیم بعدا بیاندشیم. عرضم بزرگت که اینجا توضیح کوچیکی هم از پدیده های انجامی، انباشت یا مجموعه همه آن پدیده ها که کلن در گستره آن هم بودمان یا آن دستگاه فرهنگی به انجام میرسند. دستگاه جهان نگری اون لایه بنیادی از قانون های روانی فرهنگی که در پیامد خودشون در لایه های بالاتر اون موقع اون دینامیک پدیده های انجامی رو پدید میارن که ما اینا رو گفتیم. پیچیده هم از داستان. البته یک کسی ممکنه بگه که خب این دستگاه جهان نگری که پدیده های انجامی رو برمیانگیزانه، این به چه شیوهی این رله میشه؟ اون وسط دستگاه روانشناختی که پیچیده هستن، مثلا دستگاه انگیزنده و پردازنده که ما پیشترها در موردش سخن گفته بودیم، یه سری هم بهشون میزنیم یادآوری کنیم که ما اینا رو داشتیم، که اونجا برای ساده سازی ما به سه بود بسنده کرده بودیم که دستگاه انگیزنده انسان چگونه میتونه کار کنه. ما فرق میونه اون سیستم ایران شهری زرتشتی و اسلامی شو تو سه بود نگاه کرده بودیم. دستگاه پردازنده چگونه میتونه کار کنه، من وارد اینا فعلا نمیشم که اینا تو روانشناسی از اون تئوری ما چه کار میکردن. اون گونه که نامش هویداس، انگیزنده اون انگیزه بنیادی رو راه میاندازه و پردازنده به اون شیوه یه که تو انگیزه رو چگونه به انجام میرسونی، چگونه اونو به مرحله اجرا میرسونی. همه اینا برمیگرده و ری انتگریت میشه توی این ساختار پیچیده تر و این فلش ها همشون معنا داره و در موجبات بسیار سخن گفته بشه، ولی من اینجا بسنده میکنم به همین توضیح بسیار کوتاه که دستگاه جهان نگری و پدیده‌های انجامی از راه این ساختارهای روانشناختی انگیزنده پردازنده با هم دیگه اینترولیت میشن. یک ارتباط ویژه‌ای هم میونه پدیده‌های انجامی و دستگاه جهان نگری هست، اون فلش بالا به پایین که اینجا از پایین به بالا مستقیم نداره، بلکه پایین به بالا باید از راه اون لایه میونی کار کنه، ولی بالا به پایین میتونه مستقیم هم اثر بذاره از طریق اون زور انجامی در جامعه که من عرض کردم. وقتی شما به زور یک پدیده های رو جا بندازی، اون دیگه نیاز هم نیست که از راه دستگاه روانشناختی بره تو دستگاه جهان نگری، میتونه مستقیم اون دستگاه جهان نگری رو متلاشی کنی یا دگرگون کنی. برای اینکه برای همیهنان یه مقدار بیشتر جا بیفته، شرم جو من میکوشم الان مثلا یکی دو تا نمونه اینجا برای هموطنا بگم. فرض کنید یه پدیده انجامی داریم، حکومت نوپای اسلامی میاد یک آدم لات چاقوکشو میذاره به عنوان فرماندار یک شهر، یکی از همین سرداران اسلام رو، و بعد این آدم میشه مالک جان و مال و ناموس مردم و همه کاره اون شهر یا اون منطقه. این پدیده انجامی روی اون فلش بزرگ که به دستگاه جهان نگری رفته
حتی به مرور روی میانسالان و جوانان هم که در اون شهر یا منطقه زندگی میکنه اثر میذاره که الزاماً شایستگان و سرآمدان نیستن که راهبری و سرپرستی کشور یا ملت رو به عهده میگیرن، بلکه ظاهراً هر کی لاغتره و زورش بیشتره و میتونه بهتر سر ببره و چش در بیاره میتواند در جایگاه بزرگان بنشینه. یعنی اون نگاه سنتی ایرانیا به جایگاه مهتران و بزرگان جامعه و نقشی که اونا در شکل‌گیری تاریخ ایران داشتن به مرور تو ذهن خیلی از همیهنان ما در ظرف چند نسل از میان میره. یه پدیده انجامی میاد تأثیر میذاره روی جهان نگری و روی دستگاه فکری اون انسان ها. یا شهرام جان اگر خودت یک نمونه هم بگی از خیلی خوب توضیح دادی شاهین جان، در حقیقت اینجا نمونه این اصل رو آوردی که چگونه در جهان نگری ایرونی ها اصل مهتر سالاری جایگزین شد با اوباش سالاری یا لات سالاری. درست. اون پدیده انجامی خودش بس بود که این اصل تو مغز اونا پدید بیاره. دقیقا. و شرم جان برای نمونه وارونشم برای همیهنان ببینید دستگاه جهان نگری حالا چگونه میتونه رو پدیده انجامی تاثیر بذاره که خب طبیعتا باید بذاره. به این صورت است که شما میایید و مثلا مفهومی به نام تقوا رو در اسلام میبینی یا خدا ترسی رو، بعد به شما میگن که این کار رو نکن چون از خدا یا از الله باید بترسی، اون خشمگین میشه. انسان ایرانی پیش از این بهش آموخته بودن کاری رو که نباید بکنید به خاطر نفس بدی و زشتی کاره و برای اینکه زیانمنده، برای اینکه فرساینده است و کاری که باید بکنی افساینده است، باعث آبادی است، باعث شادیه و باعث ساخت و سازه. حالا اون کسی که میاد میگه از خدا بترس و تقوا رو داره جایگزین پارسایی یا وجدان انسانی میکنه چه تأثیری داره؟ میاد استثناء میذاره، میگه آقا شما نباید مال کسی رو بدزدی مگر اینکه اون فرد مسلمان نباشه، نباید به زن کسی دست درازی کنی مگر اینکه اون زن مسلمان نباشه، میتونی برداری مال و منال خودت میشه. اونجا وقتی اون تبصره داده میشه، تبصره ایمانی به تو، تو به عنوان فرد مسلمان این جهان نگری میاد رو پدیده انجامی. یعنی چیکار میکنی؟ یعنی همون کارو میکنی، برای اینکه الان خدا یا الله هم دیگه بر تو خشم نمیگیره، تو چون به عنوان مسلمان داری این کارو میکنی، در حالی که پیش از این نسل‌های پیش از تو میگفتن آقا کار بد بده، من نباید این کارو مرتکب بشم، فرق نمیکنه این مال مال کیه من بردارم یا این بچه بچه کیه من سر ببرم، نفس کار زشته، بنابراین من به خاطر نفس کاری که اون انجام نمیدم. درسته شرم جان؟ خیلی خیلی قشنگ دوره‌ای دادی از این من پسی که ما داشتیم در مورد دستگاه انگیزنده و پردازنده که مثلا تو بخش انگیزه، یعنی انگیزه یه کاری در یه شخصی داره درست میشه، ما تو بعد یکم گفتیم بر بنیاد دریافت و خرد خودش یا بر بنیاد دستورهای قالبی. درست. یکی از ابعاد بود که بهشون اینجا بازیافت دادی، رفرانس دادی. حالا بودهای دیگه بود که ما در مورد اینا صحبتای کرده بودیم، من جونم می‌خواستم سر همه باز بشه، ولی تو با این نمونه خیلی قشنگ توضیح دادی و میبخشی من اگه پیدا کنم که کجا بودیم. و این اینترلیشن یا این ارتباط میانه که هست از دستگاه جهان نگری از راه روانشناسی شخص با دستگاه انگیزنده پردازندش که بعد منجر میشه به پدیده‌های انجامی، مسائل بسیار پیچیده‌ای هستن. دیدن این نمودارها فعلا به این معنا نیستش که بیننده گرامی دیگه خودش کارشناس این مسائل شده باشه، بلکه ذهنشو ما فقط داریم حساس میکنیم برای این مطالب. یا مطالبی هستند که شوربختانه تاریخ نویسای ایرانی و جامعه شناسی ایرانی در فهمیدن جامعه شناسی تاریخی ایرانی به دلایلی که برای من غیر قابل درکه کوچکترین علاقه بهشون ندارن. یکی از کمترین کارهایی که مثلا تو این دهه‌های گذشته چنگی به این مسئله مینداخت کارهای آقای آرامش دوستدار بود، در مورد اون که میخواست بفهمه که اصلا کلن وقتی یک کسی خودش میاندیشه یا برپایه دستورهای قالبی میاندیشه به چه منجر میشه. درست. که نامشو گذاشت امتناع تفکر در حقیقت در دستگاه دینی. در حقیقت ایشون داشت یکی از این ابعادی که ما اینجا نام بردیم میشکافت. البته مشکلی که ببخشید
پیدا کنم. جلو بود، عقب بود، کجا بود؟ البته مشکلی که کار ایشون داشت اینه که بنز کافی روشن نشکافته بود که این مشکل با اسلام اومد. اشاراتی کرده بود ولی خواننده آخر درست نمیفهمید که این دینگرایی خب نکنه زمان زرتشتی هم قبلش بوده، خب پس یه مسئله کلی و اینها، یعنی یه بار فلسفی پیدا میکرد در دنباله سنت کارهای فرنگی، مثل فرنگی ها بود که وقتی میخواستن از زیر یوغ مسیحیت کنم یه دین شبیه اسلام ولی خود ملایمتره، ابراهیمی ملایمتر، میخواستن بیان بیرون و کلن در مورد ناسازگاری میون دین و اندیشه مثلا میپنداشتن، مثلا آقای مثلا کانت، اونم تو اون سنت بود. ولی ما از اینا باید این مسئله باید یه گام همچین چجوری بگم پرده تعارفو بیشتر رها کنیم، آشکارتر بگیم آقا بگیم داستان فقط داستان دین و اینا نیست، آخه هر دینی هم که آخه مثل هم نیست که، هر گردی هم که گردو نیستش که، این دینای ابراهیمی هم که این مشکلات رو ایجاد میکنن و از همشون هم با فاصله نجومی بدتر اسلام. این هم گناه ما نیست، اینو پیامبر اسلام همینجوری دوست داشته همینجوری درست کرده دیگه، مسئولیتش هم با خودشه. ولی به خاطر شکستی که ما تو میدان نبرد از این آدم خورا خوردیم، ما مفتادیم دیگه توی کار در حقیقت این مسائل، تا الان دیگه باید آنالیز کنیم که آقا چی شد چی نشد. من فراتر برم، این مسائل ابسترکت رو که اینجا من بهشون اشاره رفتم، ما بعدا توی برنامه های تک تک برنامه که وقتی میشکافیم اون قرنها، اون صده های ویژه رو که داره ایران ترانسفورم میشه، اون موقع بهشون باز میگردیم، میگیم که این پدیده مثلا برمیگرده به اون بخش روانشناختی، این پدیده برمیگرده به اون بخش فلان. اینجا من میخواستم فراتر از این اشاره به این آنالیزهای روانشناختی فرهنگی و دینامیک پیچیده‌شون که باید شکافته بشه و کاملا درک بشه، وگرنه آدم نمیفهمه که تو ایران چی شد با اسلام، واقعا نمیفهمه، اصلا نمیفهمه. حالا ببینیم وارد اون یه فهرستی میشیم از این که چه چیزهایی رو ما دست خواهیم زد توی این نشست‌ها که 7 8 10 تا نشست خواهد خواست. بخش اول بخش پیروزی رزمیه، پیروزی نظامی اسلامی که ما در حقیقت به خاطر اهمیت این مطلب یه 10 نشستی به این پرداخته بودیم تو بخش ارتشی، چون این پیروزی رزمیه که به این جهان‌نگری کاملا متغایر با جهان‌نگری ایران شهری این امکانو داد که بیاد و از بالا اون فضای خفقان رو درست کنه و بعد تو یک فرایند چند صد ساله افراد رو بنده کافی چرخ گوشت کنه، بترسونه، مغزشویی کنه، بکوبه که بعد این دستگاه رو پیاده کنه، کاملا از مغزشون دی اینستال کنه این نرم افزار رو، و اون یکی رو که کاملا با این متغایره اون موقع اینستال کنه، بارگیری کنه. بدون پیروزی رزمی میسر نبود، یعنی اسلام به قدری برای ایرانی‌های شکست خورده کریه بود که بدون سرکوب دائمی و کشت و کشتار و یعنی چیرگی 100% در فضای اجتماعی نیاز داشت با اسلحه تو دست افراد مربوطه، وگرنه نمیشد. بنابراین اون گام اول مسئله پیروزی رزمی بود که چیرگی ساختاری بیرونی درست کرد، به اون امکان داد که دستگاه قانونی عجیب و غریب خودشون رو در جامعه ایران که میگم برای ایرانیا کاملا کریه و کاملا ناشناخته و کاملا واقعا غیر قابل قبول بود، بس که غیر منطقی و بیابونی بود، پیاده کنن. و اون چیزی که خیلی مهمه از ایرانیا که یه ابرقدرتی بودن و خودشون رو به سان آمریکایی‌های امروز میپنداشتن، اینقدر روحیه‌شون رو بشکنه که اونا اصلا حاضر بشن وارد این فرایند ترانسفورماسیون یا ترادیسی بشن. بعد کار جالب دیگری که رخ داد یا اسلام انجام داد این بود که خب تو این جنگ‌های پدافندی بخش بزرگ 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 مهتران ساسانی خب تو میدان جنگ کشته شدن. مثلا یه آمریکایی که شکست خورده و اون قشر اصلی سناتورها و نمیدونم گاورنرهاش و اون ارتش بودا و سپه بوداش و اونا، خب اونا که تحمل نمی‌کنن این شکست رو، اونا بیشتر از همه می‌جنگن و بعد کشته میشن.
بعد یه کار جالب دیگری که اسلام میکرد این بود که وقتی اینا رو میکشت زن و بچهشون هم به بردگی میداد. یعنی مثلا شما اون سناتور یا اون گاونر، اون فرماندار نظامی یا اون استاندار که مهتران این کشور هستن، وقتی میکشی بچهش هم بهش تجاوز میکنی و زنش هم همچنین، و اونو میفروشی و به نهایت تحقیر دوچار میکنی جلو چشم شکست خورده ها، عاملا مچالشون میکنی که دیگه بلند نشه. خیلی خیلی کارکرد جالبی رو روح شکست خورده یه همچین سیاستی داره. رومی ها هم از این روش استفاده میکردن و برای من خیلی جالبه که اسلام هم این روش رو پیاده میکنه یا پیاده کرده تا امروز هم میکنه. مالا مال رومی های یه خورده سیستماتیک تر و شست رفته تر بود، مال اینا یه خورده بیابونی تر و سطح پایین تر، ولی اونا هم این کار رو میکردن که به این باور داشتن که قوم شکست خورده رو باید اول از همه مهترانش رو بکشی و بازماندش هم باید جلو چشم شکست خورده ها کاملا تحقیر کنی. مثلا یه رسمی داشتن رومیا که وقتی قومی رو برای نخستین بار شکست میدادن و اون قوم هنوز غرورش سر جاش بود، مثلا مهمترین نمونهش تو کتابای تاریخ که از کتابای مدرسه شاید بیننده ها بشناسن، اون مثلا وقتی گل رو شکست دادن، فرانسه امروزی رو اون زمان بهشون گفتن گالیا. گالیا به تو زبان فرانسوی، خود فرانسوی بهش میگن گل، حالا ایران هم که چون سنت خیلی چیزاش از زبان فرانسوی برداشته این 200 سال اخیر بهش میگن گل. در حقیقت خود رومی ها میگفتن گالیا، یعنی نیاکان فرانسوی. اونا رو وقتی که جولیوس سزار شکست داد، یه شاهی داشتن به نام ورکینگی توریکس که حالا اینم دوباره تو سنت فرانسوی به فارسی میگن ورسنج توریکس، و اینو اسیر کردن و بعد توی اون چیز، توی اون جشن پیروزیشون بر قوم بیگانه، جلوی چشم مردم این شاه دشمن رو خفه میکردن و این کارم با همون ورکینگ توریکس انجام دادن. این کارا رو خب مسلمان ها تو حالت خیلی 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 گسترده ترش انجام دادن با ایرانی ها و دیگه بعد حالا مثلا تو تاریخ قوم نمونه هاش میشه پیدا کرد. بعد تمام تک تک این نبردا مثلا وقتی که شکست میخوردن، چی میخواد جلولا باشه، نمیدونم نهاوند باشه، شما باید بعدش تصور کنی دیگه میافتادن به جون این زن و بچه، این شاهزاده ها و این سپه سالارا، و به این تجاوز کنه، به اون تجاوز کنه، و این خبرش هم در سطح کشور میگذشت که یه میلیون آدم خور ریختن اونجا، و وقتی هم این سپه بودا و ارتش بودا اینا رو وقتی میکشن به بچهش مثل چه تجاوز میکنن، یه چیز عجب غریبی. این یه فضای خیلی جالبی در کشور ایجاد میکنه در مورد اون شخص شکست خورده. حالا گذشته از این روحی شکنی، قوم شکست خورده وقتی شما مهترانش رو همه رو میکشی، اون مهتران نظامی و کشوری و لشکری، قدیمی که میگفتن کشوری و لشکری، این قوم یتیم میشه چون دیگه فرمانده ای نداره و این میفته کامل میفته به دست اون شکست دهنده که بعدن دیگه به هر شیوهی میخواد اون مردم شکست خورده رو سرشون رو تناب بندازه، بکشه این ور، بکشه اون ور و فلان. بعد بازمانده افراد والازاده که اون رده میانه هستن، رده بالایی که تو اون جنگ ها همه کشته شدن رفتن، از اون کسی صلح نکرد، ولی از رده میانه ها کسایی که موندن از قشر دهیگان به قول خودشون، یعنی اون لند لورد ها یا دهقان زاده ها که ما دهقان میگیم کشاورز، اونها لند لورد بودن یعنی اشراف رده پایین، اونا هم روحیه‌شون کاملا خرد خاکشیر میشه چون اون سپاه بدا و نمیدونم اون پای گوسپانا و اینا، خب بالاخره اون همون سناتورها و گاونرها اینا بودن، اینا به اونها قبول داشتن به مهتری، به کارآمدی، به متخصص بودن و بودن هم افرادی، سیستم ساسانی خیلی افراد متخصص و واردی بودن، ولی وقتی که با این هجوم میلیونی این آدم خورا اونا تو میدان جنگ کشته شدن و دیدن که چه بلای سر زناشون و بچه هاشون اینا اومد، این لایه میانم کاملا خورد خاکشیر میشه اون موقع روحش. و وقتی که اون الگو بخشای جامعه کشتی میشن جلوی چشم مردم، خب اون وقتی که نیستن اون کارکرد الگو بخشیشون هم گم میشه، یعنی عموم قوم معمولا نگاه میکنه که ملوکش چیکار میکنن، شاهش چیکار میکنه، مهترانش چیکار میکنن، وقتی اونا کشتی بشن و دیگه نباشن، الگوی هم به اونا داده نمیشه، یعنی مجبورن برن سراغ الگوهای نوع اون آدم خوره که اومده شکست داده. کاملا.
حالا اون از بین رفتنشون بود، این حالا یه فاکتور جالب دیگه می اومد، نه فقط اینا رو کشتن، به بچه هاشون تجاوز کردن، کاملا تحقیر کردن، از بین بردن لایه اون مهتران رو. یه کار جالب دیگری که کردن، اومدن اینا رو با مسلمون ها جایگزین کردن، و در مسلمون ها هم مهترانشون همیشه لات و لوتا بودن. اینم یک اختراع بسیار جالبه پیامبر اسلام. ما چندین بار در موردش صحبت کردیم که نشسته بود اندیشتی بود که اگه من به جای آدمای مهتر و باسواد و با شخصیت لاتا و چاقوکشا رو به مهتری برکشم، این چه ویژگی جالبی ایجاد میکنه. چون اون موقع اولا خیلی هراسناک میشه برای همه افراد که با اینا اصلا مخالفت کنن، چون میگه این که روانی، این اگه شکست بخوری زن تو بچه تو قوم و خویش چیکارا میکنه. و از طرف دیگه هم اون خلیفه‌ای که بالا سر اینا اولش پیغمبر بود بعدن خلفا بودن، با این لاتا دیگه لازم نیست خیلی بحث کنه، چون اینا عقلشون نمیرسه و هرچی میگه اینا انجام میدن. درست. البته حالا در سیستم فرمان روای اونا یه کسی ممکنه بگه مگه همین سعد ابن وقاص هم نبود؟ اون از بازمانده اشراف عرب بود. درست. یا مگه پس از فتح مکه بالاخره یه سری از همین قریشی ها هم که آدمای باسوادشون بودن نبودن؟ اونا هم خب بر حسب نیاز گذاشته بود. خود معاویه پسر بنی ابو سفیان هم در حقیقت بازمانده از قریش مکه بود دیگه، که تونست در حقیقت شاید کارآمدترین فرمانروای حکومت‌های اسلامی همه اعصار باشه، که به هر حال تو زمان اون هم بود که دامنه این قلمرو اسلامی خیلی گسترده شد، در حالی که وقتی برگشت به خود مسلمان‌زاده‌ها و بزرگ شده دوران اسلامی، این فرهنگ لاتولوتی کاملا غالب بود، چیره بود. بله، توی بررسی گسترده ولی آدم میبینه که 85-90 درصد لاتولوتا بودن. درست. یعنی خود قریش هم یکی از مشکلاتی که با اسلام از روز اول داشت، حالا گذشته از این که انتقادشون این بود که میگفتن آقا این دینی که شما درست کردی، به پیامبر اسلام میگفتن که این دینی که درست کردی، خب این که همش دین مردم رو بهش بعد بیرا میگه و میگه فقط مال من درست و مال شما انحراف و از این حرفا، خب این که باعث جنگ داخلی و اینا میشه، یعنی این صلحی که ما در مکه داریم، افراد میان دور بتاشون میچرخن با هم دیگه تجارت میکنن، از بین میره. درست. خب این که فایده نداره. ولی مطلب دیگه هم که بهش میگفتن، در قرآن هم چندین بار بهش اشاره شده و در احادیث، اینه که چرا تو فقط با اراذل کار میکنی؟ یا مثلا در تاریخ طبری میگن که وقتی نام میبردن از کارگزاران پیغمبر اسلام، همیشه میگفتن دزدان مدینه. درست. چرا با لاتا، با دزدا، آدمکشا، چرا فقط با اینا در درجه اول کار میکنی؟ دلیلش هم خیلی ساده بود، چون ساختار نظری اسلام خیلی ضعیف بود و کسی رو متقاعد نمیکرد، و افرادی که فقط کم سواد یا ساده دل یا زبون نفهم یا نمیدونم چی باید بهشون گفت، اینا خیلی ساده میپذیرفتن، به ویژه که بعدش هم دیگه اون قارت و اینا رو هم به یارو میداد دیگه، اصلا یه دیوونه خونه میشد از آدمای چاقوکش و اینا، که ولی هر چی بهشون میگفتی انجام میدادن، فکر نمیکرد، چه فکری هم نداشت. درست. مثلا اون مثلا پیامبر اسلام تو مکه که بود، تو اون همه سال یه نظر ابن حارث رو نتونست آخر سر متقاعد کنه، چون با آدم باسوادی بود، عموی خودش نتونست متقاعد کنه. دقیقاً حرف میزد، اونا با منطق پاسخ میدادن و منطقشون و سوادشون هم از ایشون به مراتب بالاتر بود. بنابراین گرایش به لاتا پدید اومد. با اوس و خزرج و بعد ادامش داستان درازه. مثل کسایی مثل زبیر، مثلا زبیر کارش برای پیامبر همه شکنجه بود، مثلا تو داستان خیبر هست دیگه، این کنانه رو که گرفتن، کنانه ابن ربی، این صندوقدار یهودی ها رو، این رو داد زبیر، گفت زبیر جان این اینقدر شکنجهش کن تا بگی پولا کجاست. این ابن اسحاق اینو این همینجوری نوشته. و این آدم ها اینجوری بوده. جایگزینی مهتران با اون، حالا این اون مهتران شطرنج باز و نمیدونم شکار چی و نمیدونم کتاب خان و نمیدونم فلان و اینها، با جامعه های زربفت پوش و آدم های سطح بالا و پرسخن اینا رفتن، جاشون رو زبه گرفت، جاشون رو زبه گرفت و بقیه لاتولوتا. خلاص این وقتی که خب شما لاتا رو بگیری و اینا رو به مقام مهتری برکشی، خب این همی که در صد جامعه که حرکت میکنه، اصلا لازم نیست خیلی هم شما به کسی بخوای ایدئولوژی اشتباهی یاد بدی، اونم اون مردم اون لاتر رو در مقام مهتری ببینن، اون زبون نفهمانی در مقام مهتری ببینن، خود اون بسه که تمام ساختارهای کارکرد فرهنگی کشور رو متلاشی کنه. درست.
هر روز تبلیغ فرومایگی و روحیه اسلامی، مثل اون داستان سعد بیچاره بود که گفتم حالا تو اون 100 تا لات که استخدام کرده بود پیامبر، یه دو سه تا از این اشراف قدیمی به قول فارسی خودمون بر خورده بودن. یکیش وی سعد بود و اونم که اومد که اون کاخ و اینا رو بسازه. دتیسفون نزدیکای تیسفون، یعنی جنوب غربی بود، حتی بیشتر وسط راه تیسفون و بصره بود. اونجا اومدی کاخ رو بسازه و خلاصه کاخ رو سعی شبانه سوزوند. اصولا ساخت و ساز چیز شیک قدقم. دقیقاً اونجا عمر هم میگفت دیگه، میگفت که آقا بایی اینجا اگه لباس خوب بپوشی و خونه خوب بپوشی اسلام از بمیر و اینا. و دوباره روحیه شکنی فراتر از آدم های سطح بالا و اینا. و این بار خیلی نکته جالبتر، این فقط بس نیست که شما آدم های سطح بالا و بهتر شکست خورده اون ایرانی رو هی تحقیر کنی و بکشی و اینها. یه مطلب خیلی مهم اینه که شما وقتی افراد ببینن که لات ها به وسیله اینکه با هم متحد شدن و یه ایدئولوژی پیدا کردن و هدفمند شدن و هدفمند حرکت میکنن و آدم های دیگر رو میکشن به مقام رسیدن، این در جامعه خود تو هم که جامعه منظمی بوده، سال به سال که از این شکست میگذره و آدم این حکومت لاتا رو میبینه، بیشتر و بیشتر اقشار سطح پایین گستاخ میشن و شیروژن میشن. یعنی یه موقعی لاتای خودت هم میپیوندن به اونا و بخشی از اونا میشن. گستاخ سازی فرومایگان، اینم یه کارکرد خیلی جالب اسلامه. شهرام جان، اینجا این جستار رو نگه داریم به خاطر اینکه برای زمان نیازه که پیش از اینکه وارد اسلاید بعدی بشیم بقیه رو واگذار کنیم به نشست آینده. اگر که از اشتراک خارج کنه اسلایدو توی یکی دو دقیقه باقی مانده. خب ببینید دوستان، یه مقدار جستاری سنگین، واژه ها و فرایافت ها خیلی ساده نیست و با گوش شاد خیلی آشنا نباشه. از این گونه گفتگوها و بحث‌های فنی شوربختانه کمتر ما داشتیم و دیدیم و کار سختیه، چون کار سختیه خب توجه بهش هم کم بوده و کم هست. اگر قرار بشه کاری رو به خاطر سختیش انجام ندیم، خب روزگارمون همین میشه که هست. من مطمئنم که در این 40-45 دقیقه گذشته به هر حال برخی از این مسائل ممکنه خیلی روشن نبوده، نیاز به توضیح بیشتر ممکنه باشه. شما اگر نیاز بود میتونید جایی که نیاز هست رو دوبار نگاه کنید، ولی میتوانید در یوتیوب ما ایرانیان رنسانس یا نوزایی ایرانی به فارسی بنویسید، ایرانیان رنسانس رو به انگلیسی، این برنامه رو که پخش میشه اونجا رو یوتیوب گذاشته میشه. اگر که مطالبی هست که براتون روشن نشده رو اونجا بنویسید، یا همونجا نوشتاری پاسخ خواهید گرفت و یا در همین برنامه هفته های بعد بهش خواهیم پرداخت. به هر حال کار بزرگ همیشه سخته و به خاطر سختی نباید ازش دوری کرد. ما سپاسگزار میشیم که شما اگر بخواید از برنامه های جنبش رنسانس یا نوزایی ایرانی پشتیبانی کنید، بروید به یکی از دو تارنمای ما یا تارنمای فارسی iranianrenaissance.com، یا می توانید بروید به تارنمای انگلیسی persianrenaissance.org. تشریف ببرید persianrenaissance.org. اونجا اگر بخواید دکمه دونیشن است و می توانید با کارت اعتباری کردیت کارت یا پیپل از برنامه‌های جنبش پشتیبانی کنید تا ما بتوانیم پیوستگی داشته باشیم تو کارمون و هزینه‌های لازم برای پخش از تلویزیون رو بپردازیم. در ضمن یکی دیگه از کمک‌هایی که می‌توانید بکنید این است که برنامه‌ها رو به اشتراک بگذارید، چه تو شبکه‌های اجتماعی و چه در یوتیوب. لینک رو به دیگران بدید و دعوت کنید که بیاین و بیننده برنامه باشن. ما به هر حال همچنان که شهرام در آغاز گفت چشم داشت نداریم که 80 میلیون ایرانی توی همه این گفتگوها بخوان به این گفتگوها علاقه من باشن و به این بررسی ها به اصطلاح
جذبه نشون بدن، براشون دلربا باشه. ولی اصل قضیه این است که بخشی از نخبگان و سرآمدان جامعه، سرآمدان فرهنگی جامعه باید به این مسائل بپردازن، باید درگیر بشن، باید کار کنن که بتوانن روی دیگران تأثیر بگذارن. برای همین ناچاریم که این راه رو بریم، غیر از این راه دیگری نیست. اگر بود سرانجام ما امروز در سال 2019 این گونه نبود. به هر حال سپاسگزارم از توجه شما و شهرام جان سپاس از شما. و میخوایی نکته پایانی اگه بگم شاهین جان؟ حتما. برخی از بیننده ها مثل اینکه گفته بودن که بالاخره ما از این آنالیز مصیبت کی میرسیم به راهکار. نخست این که وقتی مصیبت خیلی پیچیده است، اول آنالیز بسنده نیاز داره. ولی من نوید میدم که این بخش جا افتادن اسلام و ترادیسی ایران که به پایان رسید، در مورد راهکارهاش چندین جلسه خواهیم داشت. بله دقیقاً. و اونجا بخشی است که زندگی شیرین میشود اگر که دوستان همراهی کنن و بکوشن که راهکارها رو به کار ببندیم و بدونیم که به گفته زنده‌یاد مانیک خدابخشیان یک دست صدا داره. حالا ما یک دست که نیستیم، صدها یا هزاران دستیم، ولی نیاز داریم که میلیون ها دست بشیم. سپاس از شما شهرام جان، بدرود. و بدرود به همیانان ارجمند. بدرود.